قدس شریفیم. 20 سال پیش علی خامنه‌ای سندی تحت عنوان چشمانداز جمهوری اسلامی ایران در افق 1404 را به دستگاه‌های حکومتی ابلاغ کرد. سندی که وعده میداد در 1404 کشور به رتبه اول اقتصادی و علمی در سطح خاورمیانه، آسیای میانه و قفقاز با رشد پرشتاب اقتصادی میرسد. اشتغال کامل به وجود می آید و فقر و تبعیض مهار می شود. راهش تقریجوییه. اما پایان 1404 در ایران با وقایع ماهیتاً متفاوتی کلید خورد. از جمله شکسته شدن رکورد کشتار معترضان خیابانی، دو رویارویی نظامی گسترده با آمریکا و اسرائیل و کشته شدن علی خامنه‌ای در حملات هوایی. امام خامنه‌ای به فیض بزرگ شهادت رسیدند. مستند حاضر امکان یا مجال بازخوانی کارنامه مبسوط دومین رهبر جمهوری اسلامی را ندارد، اما با رجوع به روایت‌های در دسترس از برخی ناظران مستقیم یا غیر مستقیم رفتار علی خامنه‌ای می‌کوشد تا به فهم بیشتر دنیای ذهنی او کمک کند. دنیایی که جهتگیری مسلط آن هرچه بود با جنس سندهای چشمانداز یا برنامه‌های توسعه تفاوت داشت. گفت من رفتم سراغ قابله رو آوردم منزل، حالا میخواد رهبر انقلاب متولد بشه. گفت ماها رو از اتاق بیرون کردن، قابله توی اتاق داشت زمینه تولد این فرزند جدید رو فراهم میکرد. گفت یه مرتبه دیدم صدای قابله بلند شد که علی نگهدارت باشه، این تعبیره. گفت ما در رو باز کردیم اومدیم تو، گفتیم چی شد؟ گفت که این آقا یعنی مقام آزار رهبری وقتی میخواست از بدن مادر خارج بشه گفت یا علی. افسانه سخن گفتن علی خامنه‌ای هنگام تولد رو نماینده ولی فقیه در استان قم به نقل از فاطمه سلطان حسینی خامنه‌ای خواهر ناتنی او تعریف کرد. به گفته دو منبع آگاه بعد از واکنش‌های منفی این داستان در افکار عمومی، اکبر هاشمی رفسنجانی از رهبر وقت پرسیده بود آیا خبر داره به تازگی چه ادعایی در مورد تولدش نقل شده؟ رهبر جمهوری اسلامی در پاسخ گفته بود خبر داره، اما از خواهرش در مورد این روایت پرسجو کرده و نتیجه گرفته که داستان معتبره. صحبت‌هایی که از مادر بزرگ من نقل شده برمیگرده به جلسه‌ای در جمع خانواده‌های شهدای قم، از جمله خانواده مهدی زین‌الدین از فرماندهان سپاه در زمان جنگ. البته باید در نظر داشت که این صحبت‌ها رو مادر بزرگ من در سن 84-85 سالگی حدود 4 سال قبل از فوتشون گفتن و خب در این سن حافظه و هوشیاری کامل سر جاش نبوده. تا اون زمان برای هیچ کس از جمله بچه‌های خودشون و مادر من تعریف نکرده بودن. در خاطرات کودکی علی خامنه‌ای هم نشانه از اینکه اطرافیان برای او جایگاه ویژه‌ای قائل بودند به چشم نمی‌خوره. بین سطور این خاطرات در واقع از مشکلات زندگی پسری معمولی زیر دست پدری سختگیر حکایت داشت. علی خامنه‌ای از جمله روایت می‌کرد که او و برادرش محمد در هنگام درس پس دادن به پدرشون جواد خامنه‌ای که دست سنگینی داشت مرتب کتک می‌خوردند. علی نه تنها برای اشتباهاتش که به خاطر اشتباهات برادر بزرگتر هم کتک می‌خورد. به بیان خودش محمد آقا مرا هل میداد جلو، با اینکه او بیشتر کتک خور بود، یعنی دست پدر به قصد او بلند میشد اما غالباً روی سر بنده فرود می آمد. علی خامنه‌ای از طرف دیگه هر از گاه مجبور به کتککاری با همسالانش میشد که او رو مسخره می‌کردند و نامش رو آشیخ خردو به معنی شیخ کوچولو گذاشته بودند. در این تمسخر هم پدر نقش داشت که کودک خردسال رو مجبور می‌کرد برخلاف سایر بچه‌ها لباس طلبگی بپوشه. کودکی که بعدها در خاطراتش به تلخی از انگشت نما شدن در میان همسالانش یاد کرد
و از اینکه به گفته او اسباب زحمت بود که جلوی بچه‌ها یکی با قبای بلند و لباس جور دیگر باشد. جواد خامنه‌ای حتی نیازهای ابتدایی در حد عینک طبی رو به حساب تلاش پسر برای خودآرایی می‌گذاشت. سرانجام در حدود 13 سالگی بود که پسر به کمک مادر یک عینک دست دوم خرید. السلام علیک یا سفینة النجاة مولانا سیدنا اغثنا. همین نوجوان بعدها که ولی فقیه لقب گرفت به موضوع انواع ادعاهای ماوراءالطبیعه تبدیل شد، از جمله ادعاهای مرتبط با امام 12 شیعیان. مقام‌هایی در حد امام جمعه وقت تهران که منسوب رهبر بود مشکلی با نقل این نوع ادعاها از تریبون‌های عمومی نداشتند. این عالم جلیل القدر ابوالشهید میگوید من در این تصرفی که خدمت حضرت به برکت شب قدر پیدا کردم، سوالاتی که داشتم یکی در مورد مقام معظم رهبری بود. پرسیدم آقا، حضرت آقا در نظر شما چی جورند؟ حضرت فرمودن ایشان از مایند. ایشان از مایند. به قدری این جریان منو شارژ کرده. ما رهبری داریم که قماش حضرته. حضرت فرمودن ایشان از مایند یعنی چی؟ یعنی جنسشون، گوهرشون پاکه، به ما میخوره. خود علی خامنه‌ای هم گویی مدعی نوعی ارتباط با امام زمان بود. از حسن نصرالله دبیرکل سابق حزب الله لبنان نقل شده که از علی خامنه‌ای شنیده من در اداره امور کشور بعضی وقتها حل مسائل برایم دشوار می شود و دیگر هیچ راهی پیدا نمی کنم. آن وقت راه قم را در پیش می گیرم و راهی مسجد جمکران می شوم. بعد از راز و نیاز با آقا یعنی امام زمان احساس می کنم همانجا دستی از غیب مرا راهنمایی می کند و من در آنجا به تصمیمی می رسم و مشکل بدین صورت حل می شود. این حرف نو، این پدیده بسیار مهم. رهبر جمهوری اسلامی حتی در سخنرانی‌های عمومی خودش ابایی از طرح ادعای پشتگرمی به امدادهای غیبی نداشت. او چنین ادعایی رو از جمله پس از انتشار 2 نامه در بهمن 93 و آذر 94 خطاب به جوانان اروپایی و آمریکایی مطرح کرد. با وجود بسیج گسترده رسانه‌های حکومتی و علیرغم انتشار مجموعه‌ای از مقاله و کلیپ و اجاره تعدادی بیلبورد در کشورهای دیگه، این 2 نامه بازتاب مهمی در افکار عمومی غرب نداشتند. به طور طبیعی به اصطلاح جوانان غربی نوعاً از وجودشون هم مطلع نشدند. ولی نهادها و رسانه‌های وابسته به حکومت صدها گزارش، تحلیل و کلیپ رو با موضوع بازتاب‌های نامه رهبر انتشار دادند و در عمل با هر شهروند غربی که در دسترس بود در موردش مصاحبه کردند. اما نظر فعالان آمریکایی درباره خطاب قرار گرفتن جوانان در این نامه. بنده نامه مقام معظم رهبری رو مطالعه کردم امروز. آنچه که میتونم بگم این است که بسیار متن غنی و محکمی است. ظاهراً مقام اول حکومت هم این تبلیغات رو جدی گرفت. خدای متعال به این کار برکت داد. ولی اولی که بنده به این فکر افتادم و با 2-3 نفر مشورت کردم برای اینکه حالا نامه‌ای بنویسیم و اینها، به ذهنمون نمی رسید که این مقدار گسترش و نفوذ و رونق پیدا کنه این کار. این رو خدای متعال برکت داد به این کار. از خدای متعال تشکر کنیم و از او استمداد کنیم برای کارهامون که به کارهامون برکت بده. علی خامنه‌ای در ادامه همین اظهارات از تصورات دیگه‌ای هم سخن گفت که در ویدیوی منتشر شده در سایت او حذف شدند ولی در متن مکتوب این اظهارات در دسترس هستند. اینکه گاهی شما یک کلمه حرف میزنید این در فضا گم میشود. گاهی یک کلمه حرف میزنید خدای متعال این کلمه را در ذهنها و اقطار عالم منتشر میکند. زمستان سال 93 بود که آقای به نام آقای محبی به عنوان نماینده‌ای از دفتر رهبری به دفتر من توی پرس تیوی اومدن و از ما سرویس پخش زنده میخواستند که در خصوص پخش نامه رهبری به جوانان غرب بود.
آقای محبی میگفتن که این نامه رو میخوان که یک جوری بمب خبری بشه و بشه سرتیتر اول تمام خبرهای بین المللی جهان. خب من با تعجب از ایشون پرسیدم که خب محتوای این نامه چی هست؟ چی توش داره که مثلا در سطح بین المللی بخواد تیتر اول خبرها بشه؟ که خب آقای محبی اونجا خیلی تعجب کردن و اصلا مونده بودن که با این نقطه نظرات و دیدگاه‌هایی که من دارم چجوری یک همچین پست هایی رو در سازمان صدا و سیما به من دادن. مهدی نصیری که در اوایل رهبری علی خامنه‌ای به مدت 4 سال مدیر مسئول کیهان، مهمترین روزنامه زیر نظر رهبر جمهوری اسلامی بود، معتقد معتمدان رهبر هم متوجه بودند باید گزارش‌هایی رو براش آماده کنن که با حال و هواش سازگار باشن. اوایل دهه 80 شاید سال 82 که من معاون سیاسی تشکیلات ائمه جمعه بودم و این ساختمان تشکیلات ائمه جمعه چسبیده به دفتر رهبری بود، یه روز از فضای بیت داخل حیات بیت که من میتونستم تردد کنم به یه ساختمانی دیگه عبور میکردم با آقای عباس سلیمی نمین که در گذشته مدیر مسئول کیهان هوایی بود در دورانی که من در روزنامه کیهان مدیر مسئول بودم. البته ایشون اون مقطع دیگه مدیر مسئول کیهان هوایی نبود. ایشون گفت که الان من در یه جلسه‌ای بودم، جلسه مشاوران بیت، اونجا مطرح شد که با تعجب اینو عنوان میکرد که ما یه سری از گزارش ها را به آقا نمیدیم، چون اگه بدیم ایشون افسرده میشه، روحیش خراب میشه. به همین خاطر تصمیم گرفتیم که همه گزارش ها و مطالب برای ایشون نره و اظهار شگفتی و دلخوری میکرد. برای منم عجیب بود، حالا این نوع روایت شاید برای اولین بار میشنیدم، اگرچه بعدها روایت‌های دیگری تو این زمینه شنیدم. آقای مرتضی صالحی خنثاری که مسئول جذب و گزینش و استخدام روحانیون در نیروی انتظامی بوده و خود آقای خنثاری هم خب از وعاظ مشهور تهران بود، ایشون گفت که من یه موقع یه گزارش ویژه‌ای در مورد یه فسادی که در نیروی انتظامی رخ داده بود و چیز حادی بود احساس کردم که گزارش باید به رهبری برسه. گزارش تنظیم کردم برای آقای محمدی گلپایگانی که رئیس دفتر رهبری بوده. 2 ماه یا 3 ماه بعد من پیگیری کردم با آقای محمدی گلپایگانی، تماس گرفتم که اون گزارش چی شد، مثلا به عرض رهبری رسید، تصمیم گرفته شد. ایشون گفت که آقای محمدی برگشته گفته که از این گزارش ها که زیاد میاد اینجا برای ما و ما که همه این گزارش های نمیدیم به رهبری، اگه قرار باشه همه این گزارش ها و اینجور گزارش ها داده بشه که مثلا آثار خوبی روی روحیه رهبری نداره. الان به عنوان مثال تو حرم چند روزه که تو نخ کفترا و چه محله امام رضا و نقش آفرینی دفتر رهبر در ایجاد یک جهان موازی برای او فقط از مسیر تولید روایت نبود. بخش مهمی از این کار با تنظیم فضای مناسبات فردی علی خامنه‌ای مطابق میلش صورت می گرفت. من 2 سال عضو شورای مرکزی دفتر تحکیم وحدت، اتحادیه انجمن‌های اسلامی دانشگاه‌های سراسر کشور بودم. در شهریور 1375 حدود 7-8 ماه قبل از انتخابات ریاست جمهوری که آقای خاتمی رئیس جمهور شد، اعضای شورای مرکزی تحکیم به دیدار رهبری رفتیم. قبل از اینکه به دیدار بریم جلسه‌ای داشتیم و یکی از محورهای جلسات این بود که اعضا گفتن که بنا نیست کسی دست آقای خامنه‌ای رو ببوسه. بحث و گفتگو بسیار زیادی شد و من بهشون گفتم که شما دارید وقت جلسه رو تلف میکنید، همتون به جز من دست خواهید بوسید. فقط بعد توضیح بدم که دست بوسی فقط مربوط به مردان نیست، زنها هم یک پارچه‌ای رو مینداختن و دست آقای خامنه‌ای رو میتونستن ببوسن. خب ما رفتیم ولی فضا واقعا
به گونه‌ای بود که همه آقایون دست آقای خامنه‌ای رو مجبور شدن ببوسن و یکی از اعضا که اولین نفری بود که دست آقای خامنه‌ای رو بوسید گفتش که واقعا فضای جوری بود که ما مجبور شدیم ببوسیم، به ویژه اینکه آقای گلپایگانی که مسئول دفتر آقای خامنه‌ای بود به سرشونه ایشون زده که در واقع یه جوری انگار خم بشه دست آقای خامنه‌ای رو ببوسه. طبیعیه که اولین نفر که دست رو ببوسه بقیه هم شروع میکنن به دست بوسی. گزارشی دیگه از حال و هوای بیت رهبری که واکنش‌های زیادی رو ایجاد کرد، در پی دیدار شهریور 96 گروهی از طلاب با علی خامنه‌ای رسانه‌ای شد. وقتی حیدر عباسی از طلاب حزب اللهی حاضر در جلسه در کانال تلگرامی خودش نوشت: سخنرانان برگزیده باید در محضر عده‌ای از بزرگان و مسئولین متن خودشان را قرائت می‌کردند و متن از جانب آنها تایید و اصلاح می‌شد و طبیعتاً متنی که از این فیلتر نمی‌گذشت واجد صلاحیت برای قرائت در مقابل رهبری نبود. به بیان این طلبه، معیارهای تعیین متن‌ها عمدتاً خوشایندی حضرت آقا بود، به نحوی که در جلسه بارها این جمله تکرار شد که جوری حرف بزنید که آقا خوشش بیاید. حتی یکی از بزرگان که بسیار هم در بین حزب الله جایگاه دارند، بارها به خاطراتی متوسل شدند که نشان دهند آقا از سخنان تند و انتقادی خوششان نیامده است و باید جوری حرف زد که آقا خوشش بیاید. بعدها مشخص شد فرد توجیه کننده حاضران علیرضا پناهیان از روحانیون نزدیک به بیت رهبری بوده. او منبع مجموعه‌ای از ادعاهای جنجالی در مورد رهبر جمهوری اسلامی محسوب می‌شد، از جمله داستان‌هایی از وضعیت مالی رهبر. امام هدیه‌ای زندگی می‌کرد، مقام معظم رهبری هم با هدیه رفقاش زندگی می‌کنه. ما هم همینطور، ما دنبال پول در آوردن هیچ وقت نبودیم. اصولاً ادعای سختی معیشت رهبر در اظهارات معتمدان او فراوان تکرار می‌شد. این ادعا با شواهد در دسترس از دوران مسئولیت او سازگار نبود، هرچند با خاطرات خانه پدریش همخوانی غریبی داشت. خانه جواد خامنه‌ای که از دو همسر خودش 8 فرزند داشت و با مادر علی خدیجه میردامادی پس از مرگ همسر اول ازدواج کرده بود. طبق خاطرات محمد خامنه‌ای پسر بزرگ خانواده، خانه کوچک اونها از 3 اتاق تشکیل میشد که یکی به پدر اختصاص داشت، یکی مخصوص مهمانان مرد پدر بود و در اتاق سوم هم بقیه خانواده دست جمعی زندگی می‌کردند. به بیان خود علی خامنه‌ای، شام هر شب آبگوشت بود که سهمی ثابت از اون رو در کاسه چینی به پدر تقدیم می‌کردند تا جدا از خانواده بخوره و سهم دیگر رو هم بقیه خانواده دست جمعی از یک کاسه مسی می‌خوردند. به گفته علی، گاهی اتفاق می‌افتاد که به نفری 2 لقمه می‌رسید. به شهادت محمد خامنه‌ای، مادرشون میگفت که زندگی اونها از همه روحانیون مشهد عقب‌تره، چون مثلا حتی از برق و آب لوله کشی شهری بی بهره بود. ظاهراً بخش مهمی از مشکلات زندگی هم به مقاومت پدر خانواده در مقابل هر پدیده مدرنی برمیگشت. به عنوان نمونه، محمد خامنه‌ای روایت کرده که پدر جلوی برق کشی به خونه‌شون رو میگرفت و او سرانجام با واسطه کردن همسایه‌ای روحانی موفق شد برای منزل پروانه برق بگیره. هادی خامنه‌ای برادر دیگه شهادت داده که پدر با گرفتن تلفن هم مخالف بود و او با مکافات تونست برای منزلشون اشتراک تلفن بگیره. به بیان علی خامنه‌ای، پدرشون همچنین نظر خوشی به تحصیلات بچه‌ها در دوره‌های جدید آموزشی نداشت و بعد از دوره دبستان علی با شرکتش در امتحانات پایه 6 ابتدایی مخالفت کرد. نتیجه اون که پسر نهایتاً دور از چشم پدر تصدیق 6 ابتدایی خودش رو گرفت. کسی که بعدها از چنین خواستگاهی به رأس حکومت رسید، در اون سمت به داستانهایی که براش از رسیدن آسان به قله‌های جهانی تعریف می‌کردند، علاقه خاص نشون میداد. به عنوان نمونه، او ظاهراً در 1394 متقاعد شد حکومتش میتونه طی 10 تا 25 سال سومین قدرت اقتصادی جهان بعد از آمریکا و چین بشه یا حتی چین رو پشت سر بگذاره.
متقاعد کردن رهبر در این فقره کار حجت الله عبدالملکی بود که در زمان ابراهیم رئیسی به یکی از مدیران ارشد اقتصادی دولت تبدیل شد. علی خامنه‌ای چنان از داستان عبدالملکی به هیجان اومد که اصرار کرد اینها رو محاسبه کنید وگرنه در حد روی کاغذ باقی میماند. حجت الله عبدالملکی اطمینان داد که محاسبات لازم انجام شده. مثال زدم از صدر اسلام که پیامبر اعظم با تحول فرهنگی که ایجاد کردند در مدینه النبی رشدهای اقتصادی شگفت‌انگیزی ایجاد کردند که گاهی تا چند صد% هم برآورد شده. آقا با تعجب پرسیدند واقعاً کسی حساب کرده؟ عرض کردم بله، پیامبر اقتصاد ربوی مدینه را تبدیل کردند به یک اقتصاد تولیدی. از طرف دیگه فرهنگ اقتصادی مردم متحول شد به نحوی که تولید و کار اقتصادی را عبادت می‌دونستند و همین بسیار اثرگذار بود در شکوفایی اقتصاد مدینه. آقا با قاطعیت هم با کلام و هم با حرکات سر تایید کردند و فرمودند بله اینجوری میشه. احساس کردم حالا دیگه پذیرفتن که امکان اقتصاد دوم یا سوم جهان شدن وجود داره. هرچند در ویدیویی در دسترس از بخشی از جلسه مشخصه که تصورات ناقل روایت از اقتصاد سوم یا دوم جهان هم فراتر میرفته. اگر همگام با این بحث‌ها، این مواردی که عرض کردم، از ظرفیت‌های بخش‌های دیگه مثل بخش تجارت، بخش ترانزیت، بخش خدمات مالی، دریا و معادن استفاده بکنیم و انشاءالله همزمان جمعیتمون به 150 میلیون نفر ارتقا پیدا بکنه، میتونیم حتی به قدرت اول جهان در افق تمدنی تبدیل بشیم. تصورات نامحدود مقام اول حکومت از توانایی‌های خودش و حکومتش در بستر اختیارات نامحدود او در این حکومت شکل گرفت. انشالله موفق و مؤید باشید. زنده باشید. در واقع اختیارات رسمی علی خامنه‌ای حتی از اختیارات روح الله خمینی هم بیشتر بودند. مثلا قانون اساسی مصوب 1358 بر ولایت فقیه تاکید داشت، ولی قانون اساسی مصوب 1368 رهبر رو در جایگاه ولایت مطلقه فقیه قرار میداد. بازنگری قانون اساسی پیش از مرگ آیت الله خمینی کلید خورد، ولی مطلقه شدن ولایت فقیه محصول جلسات شورای بازنگری قانون اساسی در زمان جانشین او بود. جلساتی که علی خامنه‌ای به عنوان رئیس جمهور در اون عضویت داشت، اگرچه بعد از رهبر شدن هم مصر بود همچنان در جلسات اون حاضر باشه. مهدی کروبی از اعضای شورای بازنگری قانون اساسی که در 1389 به خاطر رویارویی با علی خامنه‌ای در حصر خانگی قرار گرفت، در روایتی اختصاصی که در حصر ضبط شد، فضای تصویب صفت مطلقه برای ولایت فقیه رو چون این توصیف میکنه. آقای آذری آمد گفت یا آقای به نام افشاری از سران سپاه بود، واقع اون جاها بود، الان به اسم ازش نمیشتم، آمده به من میگه آقا مطلقه رو تا قانون اساسی بذارید. آخه مطلقه نبوده، باید مطلقه رو بذارید. این خیلی بده، پاسدارا میفهمن مطلقه تو قانون اساسی باید باشه. وقت ما روحانیین علما نفهمیم باید مطلقه تو قانون اساسی بیاد. آقای خامنه‌ای فهمیده که خودش دخالت نکنه، مطلقه تو قانون اساسی با حرف آقای آذری و سپاه گنجونده نمیشه. آمد تو جلسه نشست، جلسه آقای هاشمی اداره میکرد، آقای خامنه‌ای هم دیگه رهبره، اصلا عضو نیست، نباید بیا. که یا من دیدم از این کارا میکنه، خواستم بهش بگم آقا شما برای چی تشریف میاری؟ شما رهبری جا آقای خمینی نشستی، برای چی بیایی؟ بعد فهمیدم نه، برای این بیاد که یه چیزاره تو اونجا به وجود این عبارت شه. گفت این مطلقه اگه مطرح نشده بود اشکال نداشت، اما حالا که مطلقه مطرح شده اگر تو قانون نذاریدش این بده. به گفته مهدی کروبی، در زمان روح الله خمینی اکثر اعضای شورای بازنگری قانون اساسی موافق 10 ساله شدن دوره رهبر بعدی بودند. اما در رأیگیری پرمناقشه‌ای به مدیریت اکبر هاشمی رفسنجانی، دوره جدید رهبری هم دائمی شد. خود آقای خامنه‌ای هم که اونجا نشسته بود، آقای هاشمی شروع کرد
آرایش بردن که ببینه این 10 سال لغو شده یا نه. 1 2 3 4 5 تصویب شد. من پا شدم رفتم بالا سرش، گفتم اصلا تصویب نشد. گفتم که کاری نداره، حالا من آمدم بالا سر شما یه دفعه دیر رای بگیر. یه قوری سرسختی کرد. گفتم آیا شبید ما تو 290 نفر مجلس بارها رای با قیام و قعود میگیریم، افراد مینویسن شک میکنن، میگیم آقا یه نفر دوباره بلند شد. اینجا کاری نداره، خب شما یه دفعه بگو آقا دستتون بلند کنید. اینم که دور یه میزن دست بلند میکنن، من میگم رای نیاورده، شما که رای آورده خب میشماریم. گفت ها تو رفتی حالا به بعضی ها گفتی دیگه دوباره رای بگیریم، رای نمیدن. منم واقعا چون نکردم، گفتم خدا شاهده والله من به کسی هیچی نگفتم، یه دفعه دیگه رای بگیر. گفت نه دیگه. علی خامنه‌ای در چارچوب اختیارات دوران رهبری خودش فرماندهان ارشد نیروهای مسلح ایران، رئیس صدا و سیما و رئیس قوه قضاییه رو مستقیما تعیین می‌کرد. او در همه استان‌های ایران دارای نمایندگانی بود که در واقع قدرتمندترین مقام استان محسوب می‌شدند. به علاوه تمام کاندیداهای انتخابات ریاست جمهوری و مجلس و نیز تمام مصوبات قوه مقننه باید به تایید شورای نگهبانی می‌رسید که 6 عضو فقیه اون منصوب ولی فقیه بودند. 6 عضو حقوقدان اون رو هم مجلس از بین افراد مورد تایید رئیس انتصابی قوه قضاییه انتخاب می‌کرد. شورای با این ترتیب به علاوه وظیفه تایید صلاحیت نامزدهای مجلس خبرگان رهبری رو داشت که روی کاغذ از اختیار نظارت بر رهبر جمهوری اسلامی برخوردار بود. همچنین وظیفه تعیین و نظارت بر اجرای سیاست‌های کلی حکومت با مجمع تشخیص مصلحت نظام بود که باز اکثر اعضاش رو منصوبان رهبر تشکیل می‌دادند. مجمع تشخیص تنها یکی از شوراهای عالی حکومتی بود که منصوبین مقام اول حکومت در اغلب اونها اکثریت داشتند. دامنه این شوراها از شورای عالی امنیت ملی و شورای عالی هماهنگی اقتصادی سران قوا گرفته تا شورای عالی انقلاب فرهنگی و شورای عالی فضای مجازی رو در بر می‌گرفت. همه اینها علاوه بر ده‌ها بنیاد اقتصادی و تبلیغاتی فرهنگی زیر نظر ولی فقیه بودند که بر بخش اعظم فرهنگ و اقتصاد کشور تسلط داشتند. در عین حال اختیارات واقعی رهبر حتی به اینها محدود نمی‌شد، چون عملاً قدرت داشت در هر زمان صلاح بدونه با صدور حکم حکومتی نهادهای حکومتی رو به انجام دادن یا ندادن کاری وادار کنه. مهمتر اون که طیفی از دخالت‌های علی خامنه‌ای در موضوعات مهم هرگز علنی نمی‌شد. به شهادت محمد سرافراز رئیس اسبق صدا و سیما، علی خامنه‌ای حتی در 1376 دستور تشکیل شورای مخفی برای دور زدن دولت وقت در پرونده‌های حساس رو داد که در زمان دولت‌های بعدی هم کماکان فعال بود. شورایی با حضور محمد سرافراز، حسین طایب که بعدها رئیس سازمان اطلاعات سپاه شد، حسین فدایی که بعدها به ریاست دفتر بازرسی بیت رهبری رسید، مجتبی خامنه‌ای فرزند رهبر و یک عضو متغیر بنا به موضوع جلسه. حاج آقا مجتبی نتیجه اون جلسات و بحث‌ها و پیشنهادات رو می‌برد با رهبری مطرح می‌کرد یا بعد نکاتی رو می‌گفت. بعد از ماجرای ریاست جمهوری آقای خاتمی این جلسات به نحو دیگه ادامه پیدا کرد تا زمانی که من رئیس صدا و سیما شدم و در اونجا دیگه شرایط عوض شد و بعد از زمانی هم که دیگه قطع شد. معمولا هفته یه بار یا 2 هفته یه بار تشکیل میشد. موضوعاتی که تو جلسه صحبت میکردین موضوعات و مواردش چی؟ عموما مسائل سیاسی کشور، بحث‌های مربوط به انتخابات، برای انتخابات مجلس، انتخابات ریاست جمهوری و افرادی که پیشنهاد میشدن چجوری سازماندهی بکنن که رأی بیارن و کیا رأی نیارن. آقای قائم همیشه دستش پر از گزارش بود راجع به جلساتی که گروه‌های سیاسی، آدم‌های مختلف می‌ذاشتن و
و بخش‌هایش هم راجع به زندگی خصوصی و شخصی افراد که البته ما نمی‌دیدیم، یعنی ما مستقیما در جریان قرار نمی‌گرفتیم. البته خود آقای طاهب به طور جداگانه هم جلساتی داشتن با مجتبی و قطعا اون گزارش‌ها خیلی تاثیرگذار بود و خود آقای مجتبی هم خیلی علاقه داشت به این گزارشاتی که حالا از طریق شنود بود، از طریق نفوذ بود، از طرق مختلفی کسب اطلاع می‌کردن. تنها خواهر تنی علی خامنه‌ای، بدرالسادات حسینی خامنه‌ای، زمانی در مورد شیوه‌های کسب اطلاع برادرش از مسائل کشور تعبیر خبرسازی رو به کار برد. او در میانه سرکوب خونین اعتراضات 1401 در نامه‌ای سرگشاده نوشت: برادرم صدای مردم ایران را نمی‌شنود و به نادرستی صدای مزدوران و جیره‌خوارانش را صدای مردم ایران می‌شمارد. خانم حسینی خامنه‌ای این اظهارات را در آذر 1401 بیان کرد. قصد داشتیم هدیه‌ای در خور شأنتون و در شرایطی که دخترش فریده مرادخانی در نتیجه فعالیت‌ها و مواضع انتقادی خودش در زندان به سر می‌برد و از جمله به خاطر ویدیویی که پیشتر از سخنان او خطاب به ملکه فرح پهلوی منتشر شده بود. گاهی احساسات چنان بزرگه که در قالب کلمات نمی‌گنجه. فقط میخوام دل نوشته‌ای رو تقدیم حضورتون کنم در زاد روزتون. بدرالسادات حسینی خامنه‌ای در بخشی دیگه از نامه سرگشادش تاکید داشت: من به عنوان وظیفه انسانی خود سالها پیش بارها و بارها صدای حق طلبی مردم را به گوش برادرم علی خامنه‌ای رساندم، ولی پس از آن که دیدم گوش شنوایی ندارد و راه خمینی را در سرکوب و کشتار مردم بیگناه ادامه می‌دهد، با او قطع رابطه کردم. این قطع رابطه ظاهراً به 1388 برمیگشت، سالی که روابط پرمسئله رهبر وقت با طیفی از نزدیکانش رو به فضایی جدید برد. خواهر آقای خامنه‌ای، بدرالسادات حسینی، تنها خواهر تنی آقای خامنه‌ای، از مخالفین سرسخت ایشون محسوب میشد. تا جایی که در سال 88 بعد از اتفاقاتی که در انتخابات افتاد، ایشون دیگه حاضر به دیدن برادر خودش نشد و قطع ارتباط کرد. هادی خامنه‌ای، برادر علی خامنه‌ای، از ابتدای دوران رهبری علی خامنه‌ای جزو منتقدان اون به حساب می اومد و به خصوص در سال 88 این اختلافات به اوج خودش رسید. یک خواهر دیگه آقای خامنه‌ای، فاطمه سلطان حسینی، که مادربزرگ من بودن و در سال 94 فوت کردن، فعالیت سیاسی نداشتن، ولی فرزندان ایشون عمدتاً منتقد سیاست‌های علی خامنه‌ای بودن. من میتونم به دو تا از دایای خودم اشاره بکنم که در سال 88 به طور علنی اعتراضات خودشون رو به صورت نامه سرگشاده منتشر کردن. یکی از دایای من بعد از وقایع سال 88 که از مجتبی خامنه‌ای در مورد دلیل این همه خشونت در خیابون علیه معترضین سوال میکنه، مجتبی خامنه‌ای میگه که ما بعد اینا رو تو خیابون آتیش میزدیم، خیلی باهاشون با مادرها برخورد کردیم. اصولاً وقایع سال 88 مناسبات خانوادگی رو در خاندان علی خامنه‌ای برهم زد و خانواده رو به دو شقه تقسیم کرد، تا جایی که دایی آقای خامنه‌ای، علی میردامادی، که 13 سال از خودشون بزرگتر بود، مدتی بعد از وقایع سال 88 در سن 83 سالگی در اعتراض به سیاست‌های علی خامنه‌ای به بریتانیا پناهنده شدند. دایی دیگه آقای خامنه‌ای، آقای حسین میردامادی، بعد از وقایع سال 88 در اعتراض به وضعیت کشور و سیاست‌های علی خامنه‌ای نامه‌های سرگشاده متعددی رو منتشر کردند. بیمیلی علی خامنه‌ای به شنیدن هر گونه انتقاد از روش حکمرانی خودش در حدی بود که علاوه بر بستگان، نزدیکترین متحدان سیاسی او را هم از ورود به این حیطه برحذر می‌داشت. در شماره پاییز 85 مجله حکومت اسلامی از انتشارات دبیرخانه مجلس خبرگان رهبری، مصاحبه‌ای با احمد جنتی، دبیر وقت شورای نگهبان و رئیس بعدی مجلس خبرگان منتشر شد که می‌گفت نظر عده زیادی از اعضای خبرگان بر این بود که باید هیئت تحقیق در نهادهای زیر نظر مقام معظم رهبری تحقیق و بررسی کند که آیا درست اداره می‌شود یا نه. نظر اکثریت بر این بود تا آنکه موضوع را با مقام معظم رهبری در میان گذاشتیم
چندین جلسه صحبت شد. ایشان با این نظر موافق نبودند. احمد جنتی تاکید کرد در مورد نیروهای مسلح فرمودند اصلاً حرفش را نزنید. برای اینکه در نیروهای مسلح امکان اینکه کسی تحقیق و سوال کند نیست. علی خامنه‌ای ظاهراً معتقد بود حتی اگر افراد معتمد در مورد عملکرد نهادهای زیر نظر رهبری ملاحظه‌ای داشته باشند، باید به خودش بگن تا اگر مصلحت بدونه مطرح کنه. در فروردین سال 69 بود که من با حکم آقای خامنه‌ای مدیر مسئول روزنامه کیهان شدم. خب یه سال بعد از اون یک دیداری صورت گرفت و اون مربوط به این بود که مقاله‌ای در کیهان منتشر شده بود در نقد دیداری که آقای دکتر ولایتی با وزیر خارجه مصر انجام داده بود و مورد نقد کیهان قرار گرفته بود. خواستن منو که بیاید اینجا و ملاقاتی با رهبری داشته باشید. ایشون در شروع جلسه اینجوری گفت که اینقدر من از کیهان و از شما پیش مقامات تعریف میکنم که این مقامات گاهی وقتی میان پیش من و میخوان علیه شما حرفی بزنن، اعتراضی رو علیه شما مطرح کنن، مثل این میمانه که علیه بچه من میخوان حرفی بزنن. به همین خاطر سعی میکنن نرم و با یه زمینه سازی حرفشونو بگن. حالا خود ایشون هم داشت به یه نوعی زمینه سازی میکرد برای اینکه مثلا تذکری به ما بده. گفتن خب حالا الان مسئله اینه که، یعنی نکته جلسه اینه که چرا شما آقای ولایتی را نقد کردید در حالی که این دیدار با هماهنگی نظام بود، من نظر مساعد داشتم. من گفتم خب من مطلع نبودم، ما مطلع نبودیم از تصویب این دیدار، از این جهت نقد و انتقاد کردیم و الا طبعا اگر مطلع بودیم که این اتفاق نمی افتاد. البته حتی انتقاد غیرعلنی از معتمدان علی خامنه‌ای همیشه ممکن نبود، به ویژه اگر انتقاد به اعضای صاحب نفوذ در دفتر رهبر برمیگشت. در اوایل دهه 80 که بنده نماینده تهران در مجلس ششم بودم، عضو کمیسیون صنایع، از طرف یک مقام ارشد وزارت خارجه جمهوری اسلامی یک هشداری دریافت کردم از اون طریق که همسر دوم آقای محمدی گلپایگانی رئیس دفتر آقای خامنه‌ای یک فرد خارجی هستند. اون در یک نقطه حساس کشور، یعنی سازمان انرژی اتمی، اونجا کار میکردن و هشدار میدادن که این میتونه این خطرناک باشه و طبیعتاً پیگیری بشه و ابزارهایی که از نظر نظارتی مجلس داشت تصور میکردن که ما بتونیم دنبال بکنیم. بنده شخصا نامه‌ای رسما به سازمان انرژی اتمی نوشتم و خواستم که صحت و سقم این خبر رو مشخص بکنن و اونها در پاسخ نهایتاً اعلام کردن که چنین شخصی وجود داره، فرد ایرلندی بوده که البته پاسپورت ایرانی و اسم ایرانی، یک اسم سوپر شیعه هم انتخاب کرده بود به نام فاطمه زهرا حسینی اصل. چنین اسمی نقطه‌ای در سازمان انرژی اتمی در دفتر رئیس سازمان به عنوان مترجم کار کرده اونجا. در قدم بعدی که با آقای مهندس آقازاده و تعدادی از نمایندگان مجلس ششم منتخبینشون برای بازدید از تأسیسات اتمی نطنز داشتیم میرفتیم یک سفر زمینی، من بهشون این رو مطرح کردم به عنوان اعتراضی که چطور یک چنین فرد خارجی در یک جای حساسی، اونم به عنوان مترجم، مگه ما مترجم مثلا یک کمبود مترجم داریم اونجا بیاد استخدام بشه. این رو مطرح کردم که ایشون در پاسخ ضمن خب تاییدی که چنین چیزی بوده گفتن که به هر حال زمانی که من رئیس سازمان شدم من ایشون استخدام اونجا شده بود
و کاری که من کردم اتفاقا فکر کردم که به حال راحت نبودم، یک چیز مثبتی نمیدیدم و به بهانه اینکه مثلا ایشون یک خانم هستن یا خانم خارجی هستن یا چنین عبارتی گفتن، من ایشون رو عضوشون رو از دفترم خواستم و من اتفاقا بعدش پیگیری کردم که ببینم از دفتر ایشون کجا رفته، از حراستشون و از طرق مختلف، چون ایشون نمیدونستن که به جایی نرسید. در آخرین مرحله البته فکر کردم عالی ترین مقام امنیتی که طبیعتاً به مجلس ششم باید پاسخگو می بود، آقای یونسی وزیر اطلاعات بود که در ملاقات این رو من به ایشون مطرح کردم. این موضوع که طرح شد من یه لحظه حس کردم ایشون انگار احساس آرامش نمی‌کنن و از نگران شنود یا چیزی هستن. بلند شدند از جاشون که از من خواستن با هم در راهرو قدم بزنیم و صحبت رو ادامه بدیم. به من گفتن که بله چنین چیزی وجود داره، درسته، نه الان در که وزارت اطلاعات هستم، شخصا زمانی که قبل از این رئیس سازمان قضایی نیروهای مسلح بودم که به چنین تخلفاتی رسیدگی می‌کردم، این پرونده اومد اونجا، من دیدم و بسیار بسیار مهم بود و از نظر ما هم از نظر امنیتی کار درستی نبود و رفتم به مقامات ارشد کشور که به نظرم میاد منظورشون آقای خامنه‌ای یا در سیستم ایشون بود، این هشدار رو دادم که این خطاست، اشتباهست و باید تصحیح بشه. در حال یک چنین کاری رو گفتن ایشون انجام دادن، ولی میگفتن متاسفانه بعد از چند بار این کار رو انجام دادن آخرش حتی با ایشون برخورد تندی هم شده و نهایتاً به نتیجه نرسیده و یه جوری هم حتی داشتم به من توصیه میکردن که شما این موضوعات حساس، مراقب خودتون البته باشید. بله. تارندی از تو عشق مرا کیش الویا، از سرخیال وصل تو بیرون. خیلی خوب، خیلی خوب. تیوال انفاسکم. در چنین ساختاری میشد سرنوشت تلاش‌های شهروندان معمولی برای شکایت از نهادهای حکومتی به علی خامنه‌ای رو حدس زد. عملیات بعدی ما عملیات شهید احمدی روشن بود. در این عملیات من مسئول عملیات بودم. مازیار ابراهیمی یکی از این شهروندان بود. وزارت اطلاعات ایران در 1391 و در زمان مسئولیت حیدر مصلحی او و عده‌ای دیگر رو زیر شکنجه وادار کرد تا جلوی دوربین به ترور دستاندرکاران صنعت هسته‌ای ایران اعتراف کنند. عملیات من و فرشید سوار بر موتور اولی بودیم. 7 سال بعد در شهریور 98 محمود علوی وزیر اطلاعات بعدی اذعان کرد 53 متهم پرونده ترور متخصصان هسته‌ای و از جمله مازیار ابراهیمی پس از احراز اینکه نقشی در ترورها نداشتند آزاد شدند. به خاطر اعترافات اجباری و اون ظلمی که به من و خانواده‌ام شد خیلی جا نامه‌نگاری کردم، خیلی جا مراجعه کردم، ولی هیچ وقت هیچ جوابی نگرفتم از هیچ کس. حتی ریاست جمهوری اصلا نامه‌هامو قبول نمی‌کرد. دوبار رفتم و هر دوباره به من گفتن که باید برو بیت رهبری و برای ما دردسری درست نکن. تصمیم گرفتم که به رهبر نامه بنویسم. دوبار این کار رو انجام دادم. یک بار تقریبا اواسط سال 94 بود و یک بار هم اواخر سال 95 و تمام خانواده من با هم مخالف بودن. یعنی کسی دوست نداشت این قضایا کش پیدا کنه، میخواستن یه جا دیگه تموم شه به خاطر اذیتایی که شده بودن. ولی در نهایت از هیچ کدوم از این جاها که مراجعه کردم یا نامه فرستادم، به ویژه بیت رهبری آقای خامنه‌ای، هیچ وقت هیچ نتیجه‌ای نگرفتم. هیچ وقت هیچ تماسی، پاسخی، هیچ وقت هیچ کدوم از اینا رو من نداشتم. اینجوری نبود که بگم اینا متوجه نشدن یا نامه رو نگرفتن یا به گوششون نرسیده، چون این از این امنیتی‌ها که با من تماس می‌گرفتن یه بار یکیشون گفت چرا به حضرت آقا نامه نوشتی؟ یعنی پیدا بود که حتی از بیت آقای خامنه‌ای هم به اینا در این دستگاه امنیتی اطلاع دادن و یه جوری با هم در ارتباطن و از همه چی باخبرن. شهرزاد میرقلی خان مدیر اسبق روابط بین الملل پرس تیوی، شبکه انگلیسی زبان صدا و سیما و سپس بازرس ویژه ریاست صدا و سیما در زمان مسئولیت محمد سرافراز تجربه‌ای خاص از نامه‌نگاری‌های بی‌حاصل به علی خامنه‌ای داشت. در پی این بازرسی ها من خب 3 پرونده بزرگ با فساد اقتصادی
چشمگیری رو پیگیری کردم، تمام گزارشات رو به آقای دکتر دادم، به اضافه مستنداتی که ثابت می‌کرد این فسادها اتفاق افتاده، که دیگه آقای دکتر سرافراز تصمیم گرفتند که اینها رو ارجاع بدن به بخش معاونت حقوقی، یعنی به بخش حقوقی سازمان صدا و سیما که پیگیری کنن. از زمانی که من کارهای بازرسی در سازمان صدا و سیما رو شروع کردم و به این فسادهای اقتصادی برخورد کردم، من مجددا نامه‌نگاری هام به رهبر ایران آقای خامنه‌ای رو شروع کردم. اولین نامه‌مو که از طریق پست فرستادم، ولی دومین نامه رو از طریق آقای دکتر سرافراز ارسال کردم و درخواست ملاقات با رهبر رو کرده بودم، که سرانجام اینی که نامه رو به آقای مجتبی داده بودن آقای دکتر سرافراز شد جلسه‌ای که من با آقای سید مجتبی خامنه‌ای داشتم. یک جلسه 45 دقیقه‌ای بود که اصلا یک جلسه خیلی بی‌نتیجه‌ای بود، به هیچ نتیجه‌ای هم نرسید. به گفته شهرزاد میرقلی خان، دیدار او با مجتبی خامنه‌ای در اردیبهشت 94 برگزار شد و در جریان اون گزارش خودش راجع به فساد مالی در صدا و سیما رو تحویل فرزند رهبر داد. این فساد به روایت او به حیطه مسئولیت عبدالعلی علیعسکری مربوط می‌شد که چند ماه قبل از معاونت فنی سازمان صدا و سیما برکنار شده بود. با وجود این، آیت الله خامنه‌ای او را در اردیبهشت 95 به عنوان رئیس جدید صدا و سیما جایگزین محمد سرافراز کرد. سرافراز که زمانی از نزدیکترین همکاران مجتبی خامنه‌ای در پروژه‌های امنیتی بود، پس از کنار رفتن از این سمت دست به افشاگری علیه همکاران سابقش زد. با انتشار کتابی که بخشایی از اون به تخلفات مالی در صدا و سیما و حمایت برخی مدیران دفتر رهبر و پسرش مجتبی از تخلفات اشاره داشت. این کتاب به علاوه حاوی توصیفاتی متنوع از دخالت‌های بیت رهبری در جزئیات برنامه‌های صدا و سیما بود. جزئیاتی در حد اینکه مثلا برنامه 90 عادل فردوسی پور ادامه داشته باشه یا نه، یا اون که کدوم برنامه‌های طنز مهران مدیری از تلویزیون پخش بشن یا نشن. از شکست و خوردیم. از کی شکست خوردیم؟ از همین دشمن فرضی. با همه اینها، رهبر جمهوری اسلامی معتقد بود در مدیریت دستگاه‌های انتصابی چون صدا و سیما و قوه قضاییه دخالت نداره. رئیس قوه قضاییه رو رهبری میگذاره، اما رهبری قوه قضاییه رو مدیریت نمیکنه. اینا رو باید بینش تفاوت قائل شد. صدا و سیما رو رهبری مدیریت نمیکنه. من البته در مواجهه با صدا و سیما شما بدونید همیشه موضع انتقادی دارم، همیشه، هم در مدیریت فعلی هم مدیریت‌های قبلی. دائما من انتقاد دارم به چیزهای مختلف. علی خامنه‌ای به طور کلی بر این روایت اصرار داشت که در حکومت جمهوری اسلامی نقش تعیین کننده‌ای رو ایفا نمی‌کنه. بعضیا دوست می‌دارن همینطور بگن فلان تصمیم ها بدون نظر رهبری گرفته نمیشه. نه، مسئولین در بخش های مختلف، در بخش اقتصادی، در بخش سیاسی، در بخش دیپلماسی، نمایندگان مجلس در بخش های خودشون، نمایندگان مسئولان قوه قضاییه در بخش خودشون مسئولیت های مشخصی دارن. رهبری نه میتونه دخالت کنه، نه حق داره دخالت کنه، نه قادر دخالت کنه. روایت‌های علی خامنه‌ای از عدم دخالت در تصمیمات نهادهای حکومتی نشون می‌دادند که ظاهراً تعیین تکلیف پرونده‌های ملی رو به معنی سهیم شدن خودش در مسئولیت اونها نمی‌دونه. نمونه تاریخی از این پرونده‌ها به اعتراضات آبان 98 برمیگشت. اعتراضاتی سراسری که سرکوب اونها به دست نیروهای تحت امر فرمانده کل قوا علی خامنه‌ای بالاترین تعداد کشته شدگان اعتراضات خیابانی تا اون زمان رو رقم زد. این اعتراضات علیه کلیت حکومت بودند، ولی شروعشون با 3 برابر شدن قیمت بنزین جرقه خورد. تصمیم این افزایش قیمت در شورای گرفته شد که رهبر جمهوری اسلامی در اردیبهشت 97 با حکم حکومتی تشکیل داده بود.
یعنی شورای عالی هماهنگی اقتصادی سران قوا که هم بدون مصوبه مجلس شروع به کار کرده بود و هم اختیار قانونگذاری بدون دخالت نمایندگان رو داشت. به دنبال تصمیم این شورا برای افزایش بهای بنزین و فشار مردم بر نمایندگان مجلس، گروهی از نمایندگان پیگیر تجدید نظر در قیمت سوخت شدند. اما 2 روز پس از شروع اعتراضات، با اطلاع از موافقت رهبر با افزایش قیمت، از موضع خودشون عقب نشستند. آیت الله خامنه‌ای موافقتش رو در جریان درس خارج فقه اعلام کرد. در کنار اصرارهای پی در پی به سلب مسئولیت در ماجرای قیمت سوخت. وقتی یه چیزی مصوبه سران کشور هست، آدم باید با چشم خوشبینی به اون نگاه کنه. بنده در این قضیه سررشته ندارم، یعنی تخصص این کار رو ندارم. گفتم من به آقایون، منم که صاحب نظر نیستم تو این قضایا. گفتم من صاحب نظر نیستم تو این قضیه. لکن مسئولین کشور تصمیم گرفتن. عادت علی خامنه‌ای به مسئولیت گریزی در موضوعات حکومتی، البته در دیدارهای غیرعلنی، ممکن بود اشکالی حتی پیچیده‌تر داشته باشه. در 11 اسفند 1376 مقابل سردر دانشگاه تهران، اتحادیه دانشجویی دفتر تحکیم وحدت که بنده در موقع عضو شورای مرکزیش بودم و مسئول رواتومی، یک تجمع اعتراضی رو برگزار کردیم در اعتراض به نظارت استصوابی و رد صلاحیت کانادا هامون. این تجمع خیلی خیلی خشن از طرف انصار حزب الله به خشونت کشیده شد و مضروب شدن خیلی از دانشجوها. ما در اون ایام چون چنین رسم‌هایی هم بود، دانشجوها ملاقاتی می‌کردن، گروه‌های دانشجویی اینها، درخواست کردیم برای اعتراض بریم با ایشون، با آقای خامنه‌ای صحبت بکنیم. آقای خامنه‌ای خیلی صریح در ارتباط با مسئله خشونت و حمله انصار حزب الله به این خشونت و اون اتفاقی که اونجا افتاده بود، خیلی صریح این رو محکوم کردن و گفتن ما اینها قابل قبول نیست و موضع من نیست، از اونها قابل دفاع نیست. خیلی روشن بود و اتفاقا یه مقدار ما تعجب کردیم. من همونجا به عنوان مسئول رواتومی دفتر تحکیم وحدت ازشون اجازه خواستم که اگر اجازه فهمید ما وقتی جلسه که تموم میشه بیرون بتونیم این رو منتشر بکنیم که شما فاصله گذاری کردید. که ایشون رو کردن به آقای اصغر حجازی، مسئول هماهنگ کننده دفترشون، که در واقع عملاً اجازه دادن که با هماهنگیشون ما این کار انجام بدیم و خیلی برای ما اتفاق مثبتی بود. فکر می‌کردیم که خب حداقل اینجا یک فاصله هست. بعد از اینکه جلسه تموم شد، ما در حین خروج از بیت رهبری بودیم، در همون محوطه آقای حجازی از ما خواستن یه چند دقیقه وایستیم و گفتن راجع به یکی از نکاتی که آقای خامنه‌ای گفتن من میخوام با ایشون الان صحبت بکنم. آقای خامنه‌ای هم ما میدیدیم در حین در واقع خروج از اون محوطه بودن به سمت که برن داخل منزل خودشون، میدیدیم ایشون رفتن یه پچی با هم کردن، آقای حجازی با آقای خامنه‌ای، و بعدش برگشتن به ما گفتن که اون اجازه‌ای که ایشون دادن که منتشر بکنید اون محکومیت انصار حزب الله و خشونت و اینها، این منتفی هست. شون الان گفتن که بنا به دلایلی صلاح نیست و این کار نکنه. اگر صلاح بود ما خودمون این کار میکنیم، که البته بعداً هیچ وقت هم نکردن. از طرف دیگه برخی روایت‌های موجود از دیدارهای غیرعلنی علی خامنه‌ای به رفتارهای اشاره دارن که نوعی تلاش عامدانه برای فریب دادن حاضران رو به ذهن تداعی میکنن. تلاشی با موضوع آشنای انکار مسئولیت در تصمیم‌های حکومت. سال 1380 بود و فراکسیون زنان مجلس ششم دیداری با آقای خامنه‌ای داشتیم. در این دیدار ما در مورد مطالبات زنان صحبت کردیم. به طور ویژه‌تر من در خصوص این که اهمیت بسزایی داره که زنان در پست‌های مدیریتی بالا مثل وزیر حضور داشته باشند. در اون جلسه آقای خامنه‌ای اشاره کردن که برای مسائل زنان بهتره که به مجتهدین زن مراجعه بشه و وقتی ما به عنوان فراکسیون زنان آقای جنتی دبیر شورای نگهبان رو ملاقات کردیم و گله‌مند بودیم از اینکه شورای نگهبان مرتب مصوبات مجلس ششم در حوزه زنان رو رد میکنه
و بهشون توضیح دادیم که مراجع تقلید بسیاری نظرات بسیار خوبی در مورد مسائل زنان دارن، ولی آقای جنتی گفتن که اساساً شورای نگهبان صرفاً تابع نظر شخص رهبری هست و نظرات مراجع دیگه برای شورای نگهبان اهمیتی نداره. هم مادر و مادر بزرگم خانه دارند، این شغل مادرزادیم را دوست دارم. واقعا باید خون گریست در جامعه اسلامی که حتی احتمال کسی مثل بنده در او مطرح بشه. حالا اینو که من نمیخوام درباره این صحبت کنم. در نهایت قابل انکار نیست که علی خامنه ای هرچند به روشی مستبدانه حکومت کرد، از اعتماد به نفس لازم برای پذیرفتن مسئولیت بسیاری از تصمیم‌های بزرگ بی بهره بود. این ویژگی یکی از مهمترین نقاط تفاوت او رو با نخستین رهبر جمهوری اسلامی رقم زد که مستبدانه حکومت کرد ولی مشکل چندانی با پذیرفتن مسئولیت تصمیم‌هاش نداشت. رویه‌ای که احتمالاً معروف‌ترین نمود اون ادامه خسارتبار جنگ ایران و عراق بعد از بازپسگیری خرمشهر و سرانجام پذیرش آتش‌بس با توصیف این تصمیم به عنوان نوشیدن جام زهر بود. علی خامنه ای اما در بستر مجموعه تناقض‌ها و تردیدهاش تا پایان عمر به تقلا برای رفع مسئولیت از پرونده‌های حساس ادامه داد. سرانجام هم وقتی رفت که مجموعه‌ای متنوع از پروژه‌های دوران رهبری خودش رو به بنبست کشیده بود. دوران پرفراز و نشیبی که میراث اون بلا تکلیفی مدیریتی در سطوح مختلف و در عمل تبدیل جمهوری اسلامی به حکومتی بلا تکلیف بود.